تصاویر تازه و کاملا برهنه نوریا این روزها در صفحات مجازی غوغا برپا کرده است. نشر این تصاویر نوریا در صفحات مجازی چی بوده است؟ نوریا مصروف چیکار باری است و حرفای نادرستی این بانو درباره ماه مبارک رمضان و مسلمانان. من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی ایام و کامتان باد. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای دوست شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. نوریا هنرمند موفق، مدل با استعداد، یکی از زنان شایسته و موفق افغانستان در کشور کانادا می باشد. نوریا افغان کانادایی تبار است. وی در کشور کانادا سالن آرایشی داشته و برای معتبرترین برندهای کانادایی کار می کند. نوریا در ابتدا در آهنگهای قیس الفت مدلینگ می کرد، اما دیر نگذشت به کمک و همکاری قیس الفت آهنگهای ثبت کرد که مورد حمایت و تشویق فراوان مردم افغانستان قرار گرفت. نوریا یک بار ازدواج کرده است ولی از شوهرش جدا شده است و اکنون با فرزندانش در خانه مستقل در کانادا زندگی دارد. این روزها تصاویر کاملا برهنه و به دور از فرهنگ افغانی در صفحات مجازی از طرف نوریا نشر شده است که مورد نقد نظر شدید دوستداران و طرفدارانش قرار گرفته است. این همه در حالی است که چند قبل تصاویر نوریا با سیر متین در صفحات مجازی غوغاهایی را برپا کرده بود که گویا نوریا در رابطه عاشقانه با سیر متین است، اما تمام اینها خبرهای دروغ بوده است. نوریا دختر خانم افغانی است که در کشور کانادا بزرگ شده است و کاملا زندگیش مانند مردم کانادا بوده است و برای وی هیچ چیز ارزش و معنایی ندارد. ولی من آرزوی صحت و سلامتی برای این هنرمند موفق کشور خود آرزو دارم و از بارگاه عزتمندان خوشبختی های فراوان برای تمام ملت و مردم افغانستان آرزومندم. دوستان و همراهان عزیزم، شما هم نظریات نیکتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستداران نوریا به اشتراک بگذارید. اگر تا هنوز دوست کانال دنیا اینفو نشدید، پس برای دوست شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید. سلامتی برای شما همراهان خوبم آرزو دارم. تا درودی دیگر همتان را به الله منان می‌سپارم. موفق باشید.